افغانستان دارای قیمت‌ترین و با ارزش‌ترین میوه خشک جهان است. جلغوزه سیاه افغانستان در بازارهای جهانی چگونه میرسد؟ افغانستان سالانه چه مقدار جلغوزه صادرات دارد؟ بیشترین صادرات جلغوزه افغانستان به کدام کشورهای جهان می باشد؟ و قیمت این میوه خشک نامدار افغانستان در بازارهای داخلی و خارجی چند است؟ وزارت صنعت و تجارت می گوید که در 9 ماه گذشته بیش از 5000 تن جلغوزه به بیرون از کشور صادر شده است. با گفته این وزارت ارزش مجموعی این مقدار جلغوزه به 52 میلیون دلار می رسد که به کشورهای چین، پاکستان، عربستان سعودی، امارات متحده عربی، هند، ایتالیا، آمریکا، کانادا، بریتانیا، استرالیا، ترکیه، سویدن و بلژیک صادر شده است. عبدالسلام آخوندزاده سخنگوی این وزارت گفته است امسال صادرات جلغوزه افغانستان نسبت به سال پیش خوب بوده است و توانستیم تا 5400 تن به کشورهای مختلف صادرات داشته باشیم که قیمت آن در حدود 53 میلیون دلار می شود. وی افزوده بیشترین صادرات جلغوزه افغانستان به کشور چین بوده که تقریباً در حدود 2200 تن آن از طریق دهلیز هوایی و زمینی به این کشور صادر شده است. با این حال شماری از تجاران خواهان گسترش صادرات این محصول هستند. با گفته آنان حاصلات جلغوزه در سال جاری به 11000 تن متر یک تن می رسد. از سوی هم آگاهان اقتصادی گفتند که مسئولان وزارت صنعت و تجارت برای سایر محصولات زراعتی نیز بازاریابی کنند و در کنار جلغوزه سیاه صادرات زعفران، انجیر و پسته را به بازارهای جهانی عرضه کنند. جلغوزه سیاه که یکی از مفیدترین و با ارزشترین میوه های خشک در افغانستان به شمار می رود، با داشتن ویتامین های فراوان و خواص درمانی برای تقویت سیستم ایمنی بدن، سلامت و شادابی پوست، تقویت حافظه، پیشگیری از حمله های قلبی مورد استفاده قرار می گیرد. این محصول افغانستان که در شهرت بالایی در سطح جهان برخوردار است، اکنون می توان آن را در مارکت های مختلف دنیا پیدا کرد. صادرات جلغوزه افغانستان توانسته است شهرت این کشور را در میان محصولات با ارزش بالا ببرد. درختان جلغوزه در بخش های شرقی افغانستان به گونه وحشی و خودرو می روید که در حال حاضر بیش از 43000 هکتار زمین در 8 ولایت ساحه تحت پوشش جنگلات جلغوزه سیاه را در کشور ما افغانستان احاطه می کنند. افغانستان با داشتن کوههای انبوه از جنگلات جلغوزه جایگاه ویژه‌ای را برای برداشت این میوه گرانبها در جهان دارد. بیش از صادرات جلغوزه به چین شمار زیادی از بازرگانان و دهقانان از نبود بازار مناسب رنج می بردند. آنان خواهان بازارهای جدید برای فروش این محصولشان هستند. در برخی موارد جلغوزه افغانستان به گونه قاچاق به کشورهای همسایه از جمله پاکستان انتقال می شد. در برخی موارد آن کشور با اندکی تغییرات در بسته‌بندی آن ارزش افزایی کرده و حتی به نام خودش به مارکت های دنیا صادر می کرد. خوشبختانه با ایجاد دهلیز هوایی افغانستان و چین اکنون این میوه مهم کشور به گونه پروسس و بسته‌بندی شده به نام افغانستان
مستقیم به چین صادر می شود. در حال حاضر روزانه 1 تا 2 پرواز از طریق دهلیز هوایی به چین صورت می گیرد که در حدود 20 تا 30 تن جلغوزه انتقال می یابد. بر اساس گفته های بازرگانان اکنون آنان جلغوزه را 2 و حتی 3 برابر نسبت به بازار پاکستان در چین به فروش می رسانند. یکی از دلایل فروش بالای جلغوزه در چین داشتن صرف تکت و معیارهای آن کشور و همچنان به گونه پروسس و بسته‌بندی شده در داخل افغانستان می باشد. افغانستان به دلیل اینکه یک از کشورهای محاط به خشکی است تلاش دارد تا با گشایش راه‌های ترانزیتی مانند دهلیزهای هوایی با سایر کشورهای جهان روابط بازرگانی داشته باشد. یکی از فواید ایجاد دهلیز هوایی این است که حمل نقل را سرعت می‌بخشد و سکتور خصوصی را قادر می‌سازد تا با زودترین فرصت کالاهای صادراتیشان را از این طریق به نقاط مختلف جهان صادر کنند. دهلیز هوایی میان افغانستان و چین در ماه اقرب سال 1397 توسط رئیس جمهوری پیشین محمد اشرف غنی و مقامات بلندپایه چین در کابل گشایش یافت و در نخستین پرواز 20 تن جلغوزه به آن کشور صادر شد. رئیس جمهوری پیشین افغانستان هنگام گشایش این دهلیز 15 اقرب را به نام روز ملی جلغوزه مسما و تاکید کرد که پس از این همه ساله از این روز به عنوان روز ملی جلغوزه تجلیل به عمل خواهد آمد. تنها در گذشته بیش از 1400 تن جلغوزه توقع می رود میزان صادرات آن در سال روان نسبت به پارسال افزایش یابد. پس از آن که صادرات جلغوزه از طریق دهلیز هوایی به چین آغاز شده، بهای جلغوزه سیاه در بازارهای داخلی نیز افزایش یافته است. بیش از گشایش دهلیز هوایی 1 کیلو جلغوزه سیاه در بازارهای داخلی 800 تا 900 افغانی به فروش می رسید، در حالی که اکنون 1 کیلو جلغوزه سیاه در بازارهای داخلی کشور در حدود 2500 افغانی و حتی بلندتر از آن به فروش می رسد. صادرات جلغوزه به کشورهای منطقه به ویژه به چین به گونه بی پیشینه افزایش یافته است و در حال حاضر چین علاقمند است تا بیشترین جلغوزه را از افغانستان خریداری کند. در حال حاضر چین به یکی از بازارهای مناسب و پرفروش این محصول در سطح منطقه و جهان تبدیل شده است. وزارت صنعت و تجارت پلان دارد با صادرات جلغوزه به خارج از کشور سطح صادرات را افزایش داده و عواید ملی کشور را بلند ببرد.